الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا والنذيرا والداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. این آیه درباره پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم و صفاتی در این آیه ذکر شده که صفات با هم تفاوت داره. شاهدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی الله بإذنه و سراجا منیرا. ما امروز یه تیکه‌ای از دستگاه پیغمبر میخوایم صحبت بکنیم، فقط یه تیکه‌ای که به ما فرد فرد مربوطه. تاریخ نمیخوایم بگیم، قصه‌ام نمیخوایم، فقط یه تیکه‌ای از احوال پیغمبر را به یک چیزی که امروز به یکی یکی از ما مربوطه، یعنی من متکلم آقا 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 تا آخر آقایون، این یه تیکه‌اش رو میخوایم عرض کنیم. قصه هاش هم مشهوره غالبا. حالا ما یک تیکه‌هایی می‌خوایم بگیریم مربوط به هم بکنیم، مثل اون جهتی که می‌خوایم مثلا هندسه بریزیم صحبت کنیم. یا ایها النبی انا ارسلناک شاهدا، شاهد بر مردم، کی مستقیم کی منحرف، و مبشرا بشارت ده، هر کسی اتباع مرا بکنه دنیاش خوب آخرتش خوب، و نذیرا، هر کسی اتباع مرا نکنه انذارش می‌کنم دنیاش بد آخرتش بد، و داعیا الی الله، تو را فرستادیم که دعوت بکنی به سوی خدا، که دعوت به خدا بهتر از مبشر و نذیره. یعنی شناختن خدا، که واقعا شناختن خدا یه دستگاهی، یه روز مستقل حولش صحبت میکنیم. واقع این کسانی که خدا را قدر سر سوزن میشناسند، در یک حالتی از فرح، خوشحالی، ابتهاج، بشارت هستند که کارتر در اون حال نیست. اگر کارتر حالت خوشحالی داشته باشه. و داعیا الی الله، تو را فرستادیم که دعوت به خدا بکنی، خداشناسی. خداشناسی ماها معلوم باشه خداشناسی عوامه. عوام یعنی عامه مردم. خدای هست، خدای هست، خلاص. نمازم میخونیم روتینی، وظیفه‌ای، شکلی. اما خداشناسی انشاءالله یه روزی حولش صحبت میکنیم که پیغمبر و امامها در چه حالتی از خوشحالی و فرحه و ابتهاج دائم بودن به سبب خداشناسی. و داعی الالله بی اذنهی، خدا هم اذنت داده که دعوت به خدا بکنی. خدا به هر کسی اذن نمیده دعوت بهش بکنی. لحاظا بی اذنهی یک کلمه اضافه داره، یه مبحث مفصلی هم هست حول این موضوع که خدا به هر کسی اجازه نمیده دعوت بهش بکنی. ما هم گاهی وقتا دعوت به خدا میکنیم، اگر خدا را نشناخته باشیم دعوتمون قشقیه، همینجوریه، اعتباطیه، خیال میکنیم دعوت به خدا میکنیم، امر صوریه. و داعیا الی الله باذنه و سراجا منیرا. سراج معرب چراغه. چراغ فارسی را عربا یه سر و صورتش را میشکنن. قاعده لغت عربی این است که سر و صورت الفاظ غیر عربی را میشکنه، لفظش را عربی میکنه، بهش میگن معرب. مثلا سجیل تو قرآن آمده، اصلش سنگله، سنگل را عربا شکوندنش کردنش سجیل، یا برهام را عربا شکوندنش کردنش ابراهیم، مگر نه ابراهیم نیست اصلش، اسمش برهامه در لغت خودشون عبری. و ها کذا موسا، اصلش موسا نیست، موشیه، یعنی المأخوذ من الماء در لغت عبری، اونی که از آب میگیرنش میگن موشی، یعنی از آب گرفته شده. وقت عربا شکوندنش اسمش کردن موسا. سامری همینجور اغلب این الفاظی که مربوط به ادیان سابق است و در قرآن ذکر شده، اینا الفاظ معرب هستن، اگر نه اونجوری نبوده لفظ. و سراجن چراغ، چراغ را معرب کردن و شکوندن شده اسمش سراج. در قرآن خلافه، مقلین گفتن 70 کلمه غیر عربی هست، مکثرین گفتن 700 کلمه غیر عربی هست. این خودش مبحثیه، تو قرآن چند تا کلمه غیر عربی هست یعنی تعریب شده هست؟ بین 70 و بین 700 دو قول هست. و سراجن منیرا، و تو را ای پیغمبر ما فرستادیم چراغ نورده. یه وقت چراغ نور نمیده، چراغ هست اما نور نمیده، چراغ نورده. پیغمبر چراغ نورده. اینا هر کلمه یه وقت مفصلی لازم داره که انسان یه تحلیلات حولش بکنه به حسب قدر فهم خودمون و برداشتمون از آیه. اما شاهد ما سر هیچ کدوم از اینا نیست، فقط کلمه سراج منیرا و یک تیکه از تاریخ پیغمبر مربوط به کاری. تو چراغ روشن،
شب که تاریک شد آقا، این شبا که تاریک میشه غالبا نور ماه هست، نور خورشید هست، نور ستاره ها هست و تاریک میشه. یعنی چه؟ یعنی خورشید که جایی نمیره، زیر زمین نورش میزنه به این بالاها، فقط نور کافی نیست و لحاظه ما تاریکی را وقتی حس میکنیم که بیریم در یه اتاق سیمانیه که در آهنی هم بسته، زیر زمینم هست، هیچ جا آدم نمیبینه، اون وقت ما تاریکی حس میکنیم. اگر نه حالا شبا خیلی تاریک نیست، تو نورای ستاره ها هست، نورای ماه و خورشید هست. به نتیجه در شب تاریک جهل پیغمبر چراغی است روشن و نورده، یا نورده یا نوردار. اناره چون درش خلافه که فعل لازمه یا فعل متعدیه. اگر فعل لازم باشه معناش میشه چراغ نوردار، اگر فعل متعدی باشه معناش چراغ نورده. علی کل و تو را فرستادیم چراغ نوردار. میخوایم امروز ما صحبت کنیم چطور پیغمبر چراغ نور داره حتی واسه ما. نماز میخونیم، روزه میگیریم، حج میریم، خمس میدیم، زکات میدیم، منبر میریم، محراب داریم، کتاب مینویسیم. یه چیز دیگه هم باید از پیغمبر یاد بگیریم که 199 مردم بلدش نیستن، یعنی از پیغمبر یاد نگرفتن. این اداره آقا، اداره. پیغمبر وقتی احوالشون رو ملاحظه بکنید، از اهم مدیرهای دنیا بود. اداره فرد یه پدر چطور خونش اداره میکنه، یه معلم چطور مدرسه رو اداره میکنه، شاگردارو، یک دونه وزیر چطور وزارت رو اداره میکنه، یه مرجع تقلید و رهبر چطور آدم رو اداره میکنه. پیغمبر را تا آدم ملاحظه بکنه ادارهشون واقعا عجیب و مثال نداره در تاریخ. این چقدر مرد مدیری بوده، مدبر، مدیر، کارشناس، آدمشناس، هر کاری را در جای خودش بکنه، هر کسی را در جای خودش نگه بداره، با پولش، با اخلاقش، با اجتماعیاتش، با فکرش، با اصدقائش، با رفقاش، با زن و بچهش چجوری سلوک و زندگی بکنه، اینه ما بعد از پیغمبر یاد. ما واقعش باید یاد بگیریم اداره را. من جسارت به کسی نمی کنم ها، به خودم میگم، امثال خودم که اداره بلد نیستی واقع. با دشمنش آدم چجوری بسازه، با زنش چجوری بسازه، با دخترش چجوری بسازه، وقتی نزاع میکنه چجوری نزاع کنه، با دشمنش چجوری بسازه. با دشمنم ساختن داره دیگه، نم یک قسمی داره دیگه. همه این چیزا فکر میخواد، ذکر میخواد، مشورت میخواد، مطالعه میخواد. کتابای اداره آقایون بگیرید مطالعه کنید. این کتابای هست، کتاب اسمش کتاب اداره است. تو عراق بود و من دیدم اونجا. اینجا قطعا مثلا چجوری آدم زندگی بکنه با پدرش، با مادرش، با خیشش، با قومش، حالا چهار کلمه علم یاد گرفت، خیال نکنه خدا شده و پیغمبر شده و مردم هم نوکرش. نه، هر چی آدم علم زیادتر یاد گرفت، باید تواضعش زیادتر بشه، باید خلمش زیادتر بشه، باید اخلاقش بهتر باشه، باید کوچیکش از مردم زیادتر باشه. علم معناش همینه دیگه. علم معناش دیگه. علم مثال زدن به درخت باردار. درخت تا بار نداره، همه سراش با آسمون نگاش کنه. همچی که میوه دار شد، هر کی میوهش بزرگتر میشه، یعنی علمش زیادتر میشه، این سرش پایین‌تر. اداره معناش دیگه. یکی از دستگاه‌های پیغمبر دستگاه اداره شد. یک کلمه شما میخوام عرض. پیغمبر خواستن فتح کنن مکه را. مکه باید بدانید مکه اون روز عاصمت و توطئت و المؤامرت و شرک و الاشراف. مکه معناش این بود دیگه، پای تخت کفر، شرک، توطئه و مؤامره و آدم های اشراف، بیمبالی، زانی، شارب خم، لائق، آدم کش، هر چی بگید در مکه بودن. 360 خدا اهل مکه درست کرده بودن. چرا؟ واسه دو تا فاید. یکی همه مردم جزیره رو کشیده بودن به مکه به این عنوان تا بره و پول و آجیل ازشون در بیارن. این خدای فضیله، این خدای تمیمه، این خدای کلبه، این خدای اسده، این خدای کلابه، قبائل. 360 قبیله عربی، 360 خدا. چرا؟ این تخطیط بود، نقشه بود. و دیگه همه رو بکشن. تو هذیل این خداته، تو تمیم این خداته، تو طی این خداته، کی هستی این خداست، بیا اینجا. و
وقتی هم آدم اومد اینجا پول میده، بره میده، آجیل میده، نظر میده، نیاز میده، این تخصیصی بود که اهل مکه اشرافش کرد. یک، دو، اینا متحد نشن ضدشون، همیشه تو سر کله هم دیگه بزنن، چون قبایل کشا جنگ میکنه بینش، یکی نیست دیگه. ولذا پیغمبر وقتی گفتن یه دونه خداست، دعای قرآن داره اجعل الالهه اله واحدا ان هذا لشیء عجاب. چون ابو سفیان و اینا در فکر این بودن باز بیشتر کنن خداها را تا مردم بیشتر تفرقه بکنن بینشون، گفتن ما به 360 تا قانع نیستیم، این اومده یکیشون کرده. اجعل الالهه اله واحدا، آیا خداها را این یه خدا کرده؟ ان هذا لشیء عجاب، این یه چیز خیلی با تعجبیه. عجیب غیر از عجابه ها، عجاب یعنی خیلی تعجب. وقت اینا به این دو فائده 360 تا خدا درست کرده، یک پول و نیاز و آجیل و نظر رو بکشن، دو این قبیله ها همیشه تو سر همدیگه بزنن، اینا حکم باشن و داور باشن و برن بینشون اصلاحشون بدن، باز یه پولی حق الاصلاح بگیرن، کارشون همین. یه آدم های اینجوری 500 سال اینجوری، چون تاریخ این عربای جاهلیت 500 سال تقریبا قبل از پیغمبر، 500 سال اینجوری اینجا وقت همه فسادم دار، چون خدا که نیست، ضمیرم که نیست، وجدانم که نیست، خلاص میشه موضوع. یکی از تجار تهران قصه خارجه، خدا که نیست، حیا که نیست، این مناسبتی ندارم نیست. یکی از تجار تهران الان زنده است، خودش توی من گفت، ما مسکو بودیم قبل از شیوعیه، قبل از ثوره اکتبر مسکو بود، تا الان هم زنده است، تاجر 90 سال 95 سال عمرش. اگه بگم اسمش هم نصفتون هم میشناسید، چون تو کارهای خیر و فعالیت مراجع و اینا خیلی داخل. گفت ثوره اکتبر شد، ما تو فندق بودیم، تو مهمانخانه بودیم که ثوره شد، یعنی قیام شد، انقلاب شد، انقلاب کمونیستی. گفت آمدیم، ما فرار کردیم، باید تفاصیلی میگفت، یه روز باید تفاصیل قصه ای که خودش دیده و تتون نقل کنه، یه کلمه شوهر میگفت ما فرار کردیم و با توسط زیاد و به لینین مراجعه کردن و لینین گفتن اینا ایرانی هستن و اجازه مون داد، گفت حوزه تجارت رفته بودیم، چون میدونید از اونجا تا مسکو تجارت سابقا بود مستمر، تا الان هم هست و قطار هست، ترن هست، ترن از تهران میرسه تا مسکو همین حالها سه شبانه روزه 72 ساعته میرسه، الان هم هست، 500 تومنم میگیرم یه وقت خواستید برید مسکو، اجازتون دادن تو ترن میتونید برید، سابقا هم همینجور. میگو اجازه مون دادن و خارج شدیم، رسیدیم به یکی از شهرهای اسلام نشین که تازه گرفته بودنش، لینین گرفته بوده. میگو یه جایی دیدیم یه ساحه عامیه، مردم دارن خیلی شلوغه، یه فلکت میدان عامیه خیلی مشلوغه. میگو ما رفتیم دیدیم که همم جش احمر جش سرخ ایستادن و مردم دارن محافظت میکنن، جش احمر بهش میگن، جش اتحاد سوفتی اسمش جش احمر جش سرخ، چون آدم زیاد میکنه. میگو رفتیم اونجا ببینیم چیه، دیدیم نمیتونیم، گفتیم یه بالاخونه میریم از اونجا مشرف میشیم تو این ساحه عامه. چی میگو رفتیم بالاخونه مشرف شدیم، دیدیم این مردم ایستادن تو این ساحه عامه، 5-6 تا زن لخت عور از قشنگ ترین زنها انتخاب کرده و اینا دارن میرقصن، مردم هم دارن تماشاشون میکنن. وقت شعری که میخوندن خوند خودش لهجه را، من لهجه را بلد نیستم، من شعر فارسیش بلد هست، و تو گردناشون هم یه چیزایی همین نوشته، همین شعری که دارن میخونن. شعر این بود که میخوندن و میرقصیدن، خدا نیست، حیا نیست، شعر خدا نیست، حیا نیست. وقتی خدا نبود و حیا نبود خلاص شد، چون آدم یا حیا داره یه کاری میکنه یا نمیکنه، یا از خدا میترسه یه کاری میکنه یا نمیکنه، اما وقتی نه خدا شد نه حیا شد چی میشه؟ خلاص. اهل مکه اینجوری بودن، خدا نیست، حیا نیست، خلاص شد. زمان جاهلیت تمام زناشون الا من خرج به دلیل، اینا آلوده به زنا بود، زناشون هم همجتبیل یا عفصان، مرداشون همین بود، لواط درشون مثل آب خوردن بود، خدا دین نیست دیگه، حیام نیست. اینا تاریخ های مفصل جاهلیت، انسان باید بخانه که واقعا پیغمبر اصلا چه کار کردن. ما کلامون در تاریخ جاهلیت نیست، در مدیریت پیغمبر کلامونه. یه شهر اینجوری آدم کشی سبیل، همه کار سبیل، دزدی سبیل، وقتی خدا و حیام نشد خلاص میشه موضوع دیگه. این
پیغمبر وقت اینجا با پیغمبر 23 سال کمتر جنگ، جنگ خونی، فساد عجیب. یکی از کارهایی که جاهلیت میکردن وقتی جنگ میمدن با پیغمبر شراب و فاحشه میوردن که شباشون مشغول شراب و زنا باشن و روز جنگ. فساداش مشهوره دیگه اینا، حتی تو جنگ اینا میخوادن فاحشه باشن. کسی یلقل آدم کش، بد اخلاق، متعفن اخلاقشون، فکرشون، عملشون. یه مجلس هم درست کرده بودن به نام دار الندوه، اشراف و اعیان، همین اشراف کثیر میشستن توش اداره میکردن جزیره العربیه را. حالا پیغمبر میخوان اینجا رو بگیرن. 23 سال هم جنگ کرده، صحبت سر اداره است یادتون نره. 23 سال هم جنگ کرده، چجوری پیغمبر اینو بگیرن؟ و چقدر آدم کشته بشه و چقدر توطئه بعد بشه اداره تهران. پیغمبر رفتن مکه، خیبر را فتح، فتح خیبر شد. خیبر پول زیاد داشتن، انشاءالله یه وقتی اگر وقت شد و مناسب شد یه موضوع حول خیبر صحبت میکنم. بعضی مورخین نوشتن که اینها 20,000 کاسه طلا داشتن. یهودی ها پدرست میمونید که بوز جمع از زمان حضرت موسی خدا تو قرآن فرموده این کاسه را، اینا پول دست میدارن. 20,000 کاسه طلا داشتن. پیغمبر از مسلمان ها اجازه گرفتن کاسه های طلای خود مربوط به خود پیغمبر باشه. لا بعد تقسیم کردن بین مسلمان ها که مسلمان ها پولدار شدن. کاسه های طلایی که پیغمبر از مسلمان ها اجازه گرفتن طلاها، اینا رو به یک کسی دادن، گفتن برو مکه. وقتی اشراف تو کعبه اجتماع کردن، اینه بود به محمد فرستاده بین شما تقسیم. کاسه ها رو گرفت و طلاها رو گرفت و آمد مکه. حالا مکهی که داره با پیغمبر جنگ میکنه، جنگ مستمر. این هم آمد مکه و یه روزی که اشراف نشسته بودن در اونجا اومد، نشستم تو صحن مکه، صحن کعبه نشسته بودن و مسجد الحرام آمد و جمعیت زیادی هم بودن و گفت پیغمبر خیبر را فتح کردن و به غنیمت بردن این طلاها را. این قسمت هم واسه شما حاصل. چی میگه؟ پیغمبر در حال جنگ گفت این طلا میفرسته؟ بله میفرسته. به قول مشکور امروزی ها با علم النفس خواستن پیغمبر با اینا جنگ نفسی بود. اول نفسشون رو تقسیم بود که بفهمونن من دشمن شما ها نیستم، شما ها دارید دشمنی میکنید با من، همین خلاص. خیلی خرجان آقا، لازم نیست شما پیغمبر باشید یا رهبر باشید. تو مسجدی که دارید یه آدمی باهاتون دشمنی کردید و امام جماعت، شما باش دشمنی نکنید. یه جای دستتونه، یه دادگاهی، یه قاضی، یک وزارتی، یک مدیریتی، فکر این بکنید که راستی این که با شما داره دشمنی میکنه، منافسه میکنه، حسودی میکنه، من دشمنش نیست. فاحشه زنده شما فاحشش نده. مرحوم آقا به من میگفتن این که هر کسی فاحشه داد فاحشش نده، چون اگر فاحشش دادی دوتا فاحش میشه، اگر فاحشش ندادی یه فاحشه. اون گفت شما هم گفتید، اون گفت شما هم گفتید، اون گفت آخرش دید آخر نداره دیگه. اما اون گفت شما نگفتید، دو دفعه گفت نگفتید، سه دفعه خجالت میکشه خلاص. ولی های موضوع اینا پیغمبر رو سنین تلا فرسته، حتی اونایی که دشمنی میکنن آدم باش دشمنی نکنن، زد و خورد میکنن زد و خورد نکنن. حالا شده این حسن بالا حسن اصفهانی، من یادم میاد در نجف، در نجف نماز خون تو فلان مسجد، یک آقای نفهمی رفت جای سر اصطبا حسن نماز، اصطبا حسن زهر رفت نماز بخونه، قصهش مشهوره. رفت نماز بخونه، دیگه آدمی اومده جاش بشتاده نماز، خاشه که رفت یه مسجد دیگه نماز، اون مسجد دیگه شو رفتن گرفت، رفت یه مسجد دیگه نماز، اون مسجد شو رفتن گرفت، رفت یه مسجد دیگه نماز، رفت تو حرم نماز، اون جاشو گرفت، یه حرم، یه جای دیگه حرم بزن. میدونی نتیجه این چی شد؟ نتیجه این شد که در وقتی که از کاظم یزدی صاحب عروه مرد، 90 تا مجتهد رساله دار مقبول تو نجف بود. اصطبال حسن تناظر میشن جعفر الخلیلی نفری احوال اصطبال حسن نوشته، یک کتابی داره به نام هاکذا عرفتهم، مکتبات اینجا هست، بخونید اینجا. میگه هی نماز اصطبال حسن بزرگ میشد، هی نماز اونا کوچیک میشد. چرا شدی بود؟ این معاصر با اصطبال
یک کتاب نوشته حول اصحاب الحسن نیست، حول هوایای عراق، یه تیکش مربوط به اصحاب الحسن دیگه. هی نماز این تو صحن بزرگ میشد، هی نماز اونا کوچیک. پیداست یعنی وقتی اگر انسان به کسی گفت با مردم دشمنی نکنید، این آیه قرآنه، و قولوا للناس حسنا، به مردم خوب به جان ها خلاص باور کن، به جان خودم جایز قسم خوردم چون تو قرآن داره ها لعمرو که یعنی به جان لعمرو که انهم لفی سکرتهم یعمهون، به جان سکرتهم قرآن داره. پیغمبر کاسه های طلا فرستادن اونجا، تحسیمشون کردن نفسیان اینها. خب طلا هم هست گرفتن، هر کسی با خودش تو خونش فکر کرد چه آدمی من داره ماش جنگ میکنن، آقا واسه چی؟ پسر خودمونه، چون پیغمبر پسر مکه بودن دیگه، از اشراف 20 ساله داریم باش جنگ میکنیم، چون جنگ خیبر سنه 20ه، یعنی 20 از بعثت پیغمبره. گفت 20 ساله داریم با این جنگ میکنیم، آدماش میکشیم، انقدر رعوفه که مایه اعدائش رو اتمون پول فرستاده. میدونی چه جنگ نفسی بزرگیه؟ یک کار کردن پیغمبر اول در جنگ صد تا کاره ها، من 3-4 میگم قدر وقت. دویم این بود که به مسلمان ها گفتن هیچ کس نباید بفهمه ما میریم جنگ نفسی، چون همچی که جنگ بریم و اهل مکه بفهمن مستعد جنگ میشن، اینا مردمان جنگجو هست، خون ریخته میشه، من نمیخوام خون ریخته بشه تو مکه، به هر جوری هست باید به کسی خبر نداد، خبر ندادن مسلمان هست، قصه هست فویله، هر کدومش یه قصه فویل داره، من فقط شاهدم اداره پیغمبره، لحاظا اینا جمع میکنم تا به نقطه اداره برسه. پیغمبر رفتن واسه جنگ مکه با 10,000 مسلمان مسلح. یک کاری که قبل از که به مکه برسن کردن و اون کار بعضیا نوشتن اتفاقی بود، بعضی یعنی اتفاق افتاد اینجوری، بعضیا نوشتن که نه یه تخطیطی و نقشه از پیغمبر بود، و این بود که رئیس احلاف را پیغمبر قبضش کرد. پیغمبر رئیس احلاف را، یعنی اون کسی که با کفار خلفی بست و بدترین مردم بر پیغمبر بود، این پیغمبر قبضش کرد. قصه کوچیکش میشه ابو سفیان رئیس احلاف، عباس عموی پیغمبر این را دید بیرون مسجد، عباس بهش گفت، به ابو سفیان گفت که ابو سفیان اگر پیش پیغمبر نری، پیغمبر وارد مکه میشه، اول کسی که میکشه توی چون همه بدی. ابو سفیان آوردنش، من خیال میکنم از بعض شواهدی نقشه خود پیغمبر بود، اما معرخین غالبا نوشتن یک قصه اتفاقی شد. آوردش تو خیمه پیغمبر، عمر نشسته بود تو خیمه پیغمبر، عمر، پیغمبر، ابو سفیان، عباس، همین چهار تا هیچ دیگه نبود. پیغمبر بهش رو کردن، به ابو سفیان گفتن یا ابا سفیان اما انا لک ان تشهد ان لا اله الا الله، وقت نرسیدی که شهادت بدی که خدا یکیه. سرش زیره پیچی نبود. باز پیغمبر بهش گفتن یا ابا سفیان اما انا لک ان تشهد ان لا اله الا الله، وقت نرسیده که شهادت بدی خدا یکیه. باز هیچ چی نگفت. عمر گفت یا رسول الله دعنی اغرب عنقه، شجاعتش اینجا ظاهر. گفت یا رسول الله اجازه بده گردنش رو بزنه، راستی هم مستحق گردن زدن بود. پیغمبر یک پسخندی زدن هیچ چی نگفت. باز پیغمبر دفعه سیوم بهش گفتن یا ابا سفیان اما انا لک ان تشهد ان لا اله الا الله، وقت نرسیده که همش شهادتی بدی. به پیغمبر در آمد گفت که یا رسول الله فما افعل باللات والعزا، اگر من شهادت دادم خدا یکیه، لات و عزا رو چیکارشون بکنم؟ بتا رو. عمر نشسته بود گفت اصلح علیه، لفظ زشتش نمیخوام من بگم، گفت بروشون نجاست. اصلح نجاست یک آدم مسهل خورده که سر تا پای چیزی میگیره، نه اینکه فقط نجاست. ابو سفیان به عمر گفت ما افحشک، گفت چقدر تو بدزبان هستی، چرا اینجوری با من صحبت می‌کنی؟ پیغمبر یه خنده‌ای کردن چیزی نگفتن. عباس تو گوشش گفت، تو گوش ابو سفیان گفت اگر شهادت ندادی الان از خیمه که بیرون بریم همین عمره گردنت می‌زنه. خلاصه اصلح اینه که شهادت
با یک زور یا زبونش میلرزید گفت چشم الله. پیغمبرم گفتن احسن. گفتن خب اما انا لک انت شهد انی رسول الله. وقتی این نرسیده که من رسول الله هستم شهادت بدید. یه فکری کرد ابو سفیان و گفت نفس من هوشی. گفت هنوز نفسم قبول نمی کنه. پیغمبر باز درش تکرار کرد. عباس هم تو گوشش گفت صلاح حالا بود دیگه خلاص موضوع. گفت بعد نشست. عباس تو گوش پیغمبر گفت یا رسول الله ان ابا سفیان رجل يحب الفخر والفخفخه. ابو سفیان یه مردیه که فخر و فخفخه دوست میداره. آقای یه آقایی بهش لابد. پیغمبر سفیان من دخل دارک فهو آمن. هر کی تو خانه تو وارد شد مأمونه. خرجی نداره. یه فخر. همین ابو سفیان تا دیروز ضد پیغمبر آمد تو مکه. وقت دیگه نیست که تایی جنگ بکنن. خلاص شده. دفعی بوده موضوع. ایها الناس ان هذا رسول الله ورد و انی اسلم و من دخل داری فهو آمن. هند زنش آمد ریش گرفت گفت اقتلو هذا الرجل الاحمق. خودیم به مرد احمق را بکشید. چی رسول الله؟ چی انا اشهد تو؟ چی من دخل داری آمن؟ گفت اینا ببینش. پیغمبر وارد مکه شد. داد گفتن به منادیشون برو داد بزن. من دخل المسجد الحرام فهو آمن و من دخل داره و اغلق بابه فهو آمن و من دخل دار ابی سفیان فهو آمن و من القى سلاحه و هو فهو آمن. گفتن برو داد بزن. هر کسی در مسجد الحرامه پیش کارش نزن. هر کی رفت در خانهش، در خانهش بس، هیچ کار نداره. هر کسی که سلاحش را انداخت، هیچ کارش نداره. هر کسی که تو خونه ابو سفیان رفت، هیچ کارش نداره. یعنی چه؟ یعنی خلاص بدون. یه عده‌ای بودن، مرید ابو سفیان بودن، چون ابو سفیان رئیس احلاف بود، همه رفتن. تو خانه هاش، دیدن ابو سفیان هم اسلام آورد. پیغمبرم با این جیش یهو وارد شد. وقتی کار نیست دیگه. یه عدم مسجد الحرام رفتن، یه عدم سلاحاشون رو انداختن. پیغمبر وارد شد. سعد بن عباده یه نفری بود مکه اون روز گرفتن یعنی قوم واشنگتن امروز را بگیره. باید بدانید یعنی چه مکه گرفتن. سعد بن عباده علم را دستش گرفت، یه علمی دستش بود، علم پیغمبر بود، سوار اسب شده بود، تاخت و تاز کرد تو خیابان مکه. این شعر میخوند: اليوم يوم الملحمة اليوم تصبح حرمة. یعنی بعد از 20 سال ما انتقام گرفتیم. امروز روز گوشته، یعنی تیکه تیکه تون میکنیم. اليوم يوم الملحمة اليوم تصبح حرمة. امروز است که ما ذراتون اسیر میکنیم. یه دونه کافر اومد به پیغمبر گفت یا رسول الله این داره اینجوری میگه، این چه حرف بود؟ پیغمبری که دسترس ها در حال جنگ دست یه دونو کافر به پیغمبر میرسه. پیغمبر تو روایت داره خودشون دو تا زره پوشیده بودن، دو تا زره و یک کلاخود رو سرشون گذاشته بودن که تمام صورتشون رو گرفته بود، فقط چشماشون در اومده بود از کلاخود و غرق سلاح کنن پیغمبر. اینجوری در این حالت اونم رئیس فاتح با شخصیت، یه آدم عادی به دستش رسید. آمد گفت یا رسول الله این سعد بن عباده داره اینجوری داد میزنه. پیغمبر به حضرت امیر گفتن اینکه علی برو ازش چیز را بگیر، علم را ازش بگیر و پسش بکن سعد بن عباده را و این را داد بزن. الیوم یوم المرحمه الیوم تحفظ حرمه. امروز روزیه که ما آمدیم به شما رحم بکنیم و امروز روزیست که حریم مسلمین و حریم کفار زیر پرچم اسلام سالم میمانند. ببینید چقدر فرق. حضرت امیرم همین آمدن من علم بگیرن از سعد بن عباده. سعد گفت نمیدن علمیه که پیغمبر تو مدینه به من دادنش. حضرت گفتن این که همین پیغمبرم به من امر کردن تو رو پست بکنم و برو دیگه نزانت. حضرت سوار اسب شدن و اون علم دستشون گرفتن که علم پیغمبر بود پیدا بود و بنا کردن داد زدن، چون اهل مکه میشناختن حضرت امیر را، بلکه خود مکه بودن حضرت امیر. بنا کردن داد زدن الیوم یوم المرحمه الیوم تحفظ حرمه. انا آسون آمد. یه عده از جیش پیغمبر رفتن، احیان و اشراف گرفتن، کتشون رو بستن.
کاری نکنن توفهی نکنن حالت جنگ دیگه. حالا ما قصه داریم میگیم نه جنگ. کتاشونو بستن و راوی میگه دیدم پیغمبر، اینم گوش میدیم، اینم گوش دادن داره واقعش، تواضع. میگه دیدم پیغمبر غرق سلاح، غرق اطرافشون سلاح، داشتن این وقتی وارد مکه شدن بنا کردن این کلمات را خوندن، لا اله الا الله وحده وحده انجز وعده و نصر عبده و اعز جنده و هزم الاحزاب وحده. چقدر تواضع. ما نداشت خدا، ما نه، وحده خدا تنها، معدی که به من داد انجازش کرد، نوکرش که منم یاریم کرد، و خود خدا بود که کفار را دور کرد، نه من، من نیستم. لا اله الا الله وحده وحده انجز وعده و نصر عبده و اعز جنده، لشکرش را خدا کمک کرد، و هزم الاحزاب وحده، احزاب را خودش دورش کرد. این را پیغمبر قائد فاتح عاصمه شرک بنا کردن این کلمات را گفت. یعنی از مسلمان ها مشغول شدن و پیغمبر این کلمات را گفت که من کاره نیست. بعد راوی میگه این محرخین سنی و شیعه نوشتن اینقدر پیغمبر سرشون رو پایین آورده بودن مثل آدم خجالت زده که پیشانیشون به قربوس زین خورد. یعنی حالا اینجوری بکنه سیناش سفر بده، نه ابدا، سرشون پایین آوردن، پایین آوردن، پایین آوردن تا رسید آخر زین دیدید، زین اصل یه قربوس داره، یعنی جلوش بلندی داره، تا میگه پیشانیشون خورد به اینجا، اینجوری در حالت تواضع وارد مکه شدن. وارد مسجد الحرام شدن و یه نفری بود از بنی شیبه، یک آدم مفخور گردن کلفت فاسق شرابخور جز حکومت ارستقراطی مکه، این کلید کعبه پیشش بود. پیغمبر پیشش فرستادن کلید کعبه رو بده، ما کار به کعبه نداد، به پیغمبر تو خونش بود نداد. حضرت به حضرت امیر گفتن برو کلید بگیر ازش بیار. حضرت امیر هم بلن خونش رو هرکس سلاح و یه جماعت با حضرت امیر کاری نمیتونه بکنه، گفتن کلید بده، کلید دو دستش بود نداد، حضرت دست فشار دادن کلید ازش گرفت، آوردنش به پیغمبر. اینجا رو گوش بده، اینجاش گوش دادنی نداشت، اینجاش گوش دادن به پیغمبر دادن. پیغمبر در کعبه رو واسه آیه نازل شد، جبرائیل آمد. اداره یعنی چی؟ جبرائیل آمد، ان الله یامرکم ان تؤدوا الامانات الی اهلها. این کلید امانت مالتون نیست یا رسول الله، پسش بده رسول الله. نقشه بودی، اداره بود، مدیریت بود. این مردی که وقتی کلید رو واسش آوردن اصلا تعجب کرد چی شده. پیغمبر گفتن ما کاری به کلید و کعبه نداریم، ما کار بشیم این بطاره بخواستیم بشکنیم شکنیم خلاص برای کلید پسیم. اشراف بسته بودن به نخ، آوردن پیش پیغمبر تو همون کعبه، تو همون مسجد، تو همون مسجد. اینا جلو پیغمبر ایستاده بودن، واقعا تمام مجرمین جنگ مستحق کشتن، هر کدومی چند تا خون گردن. ما تقولون و ما تظنون، چی خیال میکنی؟ چی گمان میکنی؟ چی میگی؟ قالو اخون کریم ببنا اخی کنی، حرفی ندارم بزنم، مجرم. گفتن یه برادر کریمی تو هستی و پسر برادر کریم، پدرت هم مرد کریمی بود. کریم نه یعنی پولدارها، کریم در لغت عرب معنی شخصیت دار با شرافت. اخون کریم و ابن اخی کریم قال اذهب و فانت مطلقا کارتون. زناشون اصلا گمان، معرخی نوشتن زناشون گمان نکردن برمیگردن به خونه های یه وقت برداشت این آقا اون آقا چی شد؟ اذهب و فانت مطلقا خلاص شد، بری شما ها آزاد. بعدم پیغمبر به اصحابشون گفتن تو مسجد مانید، چون ما تو مسجد جا نداریم، خونه های مردم بیرون مسجد رفتن. پیغمبر خیمه دادن همون بیرون، آزادشون کردن فی امان الله. خدا کلیدم پس دادن و کار سه روز پیغمبر اونجا مونده بودن، فقط روزا میمدن وقت نماز، نماز میخوندن تو مسجد الحرام و میرفتن بیرون. گفتن ما به اهل مسجد کاری نداریم، ما اومده بودیم بطاره بش کنیم از شرک بر مجبورشون کرد. یا رسول الله اسلام بیارن، گفتم نه جبری در اسلام لا کراه، هر کی بخواد اسلام بیاره، هر کی بخواد اسلام بیاره. ما
مقبری نمیشون یک دفر رو پیغمبر نگفتن اسلام بیار، یک دفر رو نگفتن. پیغمبر با اخلاقشون همشون رو مسلمون با این کار. بعد چی شد نتیجه؟ حالا این نتیجه این کلمه رو گوش بدید، یک دونه مراجعه تمام معرفی میکنید، یک جوانی که اختلاف در این که سنش چقدر بود، بعضی ها گفتن 18 ساله بود، بعضی ها گفتن 20 ساله بود، بعضی ها گفتن 22 ساله بود، بعضی ها گفتن 24 ساله، یعنی اکبر روایاتی که من دیدم در تواریخ 24 ساله بوده این. من اطلاع من اصفت حالا یکی دیگم بیشتر نوشته نمیدونم. به نام عسید پیغمبر بهش فرمودن انت حاکم و مکه، تو حاکم مکه، یک دونه جیش هم باهیش نگذاشت، یک دونه نگذاشت، گفتن انت حاکم و مکه. به اون اهل مکه گفتن هذا حاکم، این حاکم از قبل من. و قرار دادن پیغمبر از براش کل یومن اربعت دراهم، هر روزی 4 درهم هم وظیفه. 4 درهم یعنی 2 مثقال نقره. پولش چقدر میشه؟ حالا نمیدونم چقدر میشه، چون هر درهمی حدود نیم مثقاله. روزی 4 درهم اجرت مال حاکم. بهش هم گفتن، گفتن اینی وصی که به وصیه، گفتن من یک وصیت میکنم در حضور مردم، احسن الى محسنهم و تجاوز عن مسیح. گفتن خوب کاراشون رو بهشون خوب بکن، بد کاراشون هم از این تجاوز کن، چشم خوشی بکن. پیغمبر از مکه در اومد، یک مورخ شما بیارید که یک توقعه شده باشه وزد این حسین نشد. تو آقای بچه دو ساله ما پیره مرد یکی بهش نبود. حالا شد پیغمبر کشتنش، به احسان کشتنشون پیغمبر. هم کسانی که آهنین مشتن، دوستان را به دشمنی کشتن، دشمنان را به دوستی کشتن. دیگه اونهایی که مشتای آهن دارن، مشتای آهن خدا خلق نکرده کلای مردم آدم بزنه، خلق کرده خدا که مشتای آهنت مال ترس باشه. فقط دشمنها را با دوستی بکن، یعنی دوست محبت بهش بکن، خلاص میشه. یه آیه تو قرآن داره خیلی آیه عجیبیه، ادفع بالتی هی احسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم ولا يلقاها إلا الذين صبروا ولا يلقاها إلا ذو حظ عظيم. هاي القرآن خدا میگه بهترین مجد دفاع. یک وقت میبینی فإذا إذا فجائیه، میدونی سمتون تو نه، یه وقت میبینی این بلتی احسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة، اون آدمی که بین تو و بین اون آدم عداوت و دشمنیه، کأنه ولی حمیم، دوستت میشه اونم دوست گرم، حمیم یعنی گرم. بعد خدا میگه نخیال کنی این کار از هر کسی برمیاد، ولا یلقاها الا الذين صبروا، صبر میخواد فرصت بدن خود نهانتت کرده، نهانتت. روزی که نوبت اون بود شما رو خدا زد بود. یه وقت مصلحت اسلام مسلمین، نه مصابت سر مصلحت اسلام مسلمین نیست ابدا. مصلحت اسلام مسلمین باید حدود و قصاص و دیات و همه اینا جاری باشه. یه وقت صحبت سر شخصیاتمونه، انانیاتمونه، بی ادارگی هامونه. فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم ولا يلقاها إلا الذين صبروا، لا يلقاها إلا الذين صبروا ولا يلقاها إلا ذو حظ عظيم. پیغمبر اسید رو گذاشتنش اونجا حاکم مکه شد، یک تقطعه بزش کن. اونجوری بخیر پیغمبر گرفته بودن، اینجوری احسان کردن، آدم کشته نشد، کلید کعبه رو پس دادن به صاحبش، شخصیات رو گذاشتن، گفتن کاری به از اون ما نداریم.
ما یه هدفی داشتیم، شرک بره اسلام بیاد. حالا هر کی میخواد بیاد اسلام بیاره بیاره، هر کی هم نمیخواد نیاره که امان الله. کارش نکنی تو مکه نموندن که اینا خیال کنن که تو خونه هاشون میخوان بیان. پیغمبر تو مکه خونه داشت، آمدن به پیغمبر گفتن یا رسول الله، خب شما نمیخواد تو خونه های مردم بیرید، خودتون اهل مکه خونه دارید دیگه. حضرت امیر خونه داشتن، پیغمبر خونه داشتن، عباس خونه داشت، حمزه خونه داشت، جعفر خونه داشت، همین خونه داشتن دیگه. گفتن این که چرا خونه های خودتون نمیرید؟ پیغمبر فرمودن و هل فلانون افالنا دارا، فلان آدم بعد از ما خونه هامون فروغ خلاص کرد، ما خونه نداریم. باطل بود خونه فروختنش کن. خونه های پیغمبرشون آخر استیلا برش بود. فروختن خونه های پیغمبر. اموال پیغمبر تاراج کردن، خونه هاشون هم فروختن. وقتی پیغمبر اومدن از مکه به مدینه، مکه اومد بهشون گفت خودتون خونه دارید، حالا خونه مردم نمیخواید برید اشکال نداره، چرا میرید بیرون خیمه میزنید و میمونید؟ پیغمبر فرمودن خونه های ما رو که فروختنش خلاص شد. میگه منم میخواهم برم تو خونه هایی که فروختش بده. نقشه بود خونه ها ملک پیغمبره. حالا من اگر ملک شما رو فروختم ملک من میشه؟ نقشه لهذا یک توطئه مؤرخین ننوشتن زید پیغمبر در مکه شد خلاص کشتنش. اون کسانی که آهنین مشتن دشمنان را به دوستی کشتن. بعد فرستادن پیغمبر، چون یه ده دقیقه دیگه وقت، فرستادن پیغمبر سر یکی از شخصیات مکه به نام صفوان، صفوان ابن امیه. این هم یکی از رؤسای جنگ های ضد پیغمبر بود و خیلی بد آدمی. اغلب جنگ ها را به سلاح این تزوید می کرد، یعنی سلاح جنگ های ضد پیغمبر این می داد. زره و مره های پیغمبر فرستادن آخدش، گفتن واسه ما یه جنگ اتفاق افتاده، چون جنگ جا خونه این همون وقت با یه قصه مفصل. گفتن یه جنگ واسه ما اتفاق افتاده، تو زره به ما قرض میدی؟ قرض این به یکی از رفقاش تو قرض دوگالو میخوره زره ها. پیغمبر فرمودن این که نه، آریتون مضمونه، نه نمیخورم قرض مضمون، یعنی اگر چیزم طلب شد من وامه. خب چند تا زره میخواید؟ گفتن 400 تا زره میخواید، 400 تا زره. خوش خال برد چند نفر از اصحاب پیغمبر را تو مخزنش و 400 تا زره گرفتن پیغمبر رفتن جنگ خونه. این جنگ یه اونم یه تفاصیلی داره و یه قصه های مفصلی که کار نداریم، کار به یک کلمهش باز داره. پیغمبر آمدن و جنگ کردن و غالب شدن در خونه. قصهش تو قرآن هم هست، و یوم حنین اذا اعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم من الله شيئا وضاقت عليكم الارض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. و یک قصه مفصل جنگ حنین، پیغمبر غالب شدن و یک غنائم عجیبی از حنین گرفتن. غنائم زیاد از جمله شتر، شترهای خیلی زیاد گرفتن. شترها رو که گرفتن، پیغمبر وایسادن مشغول تقسیم غنائم شدن. همون اینا مسلمانای 12,000 مسلمان در خونه این، چون 10,000 پیغمبر از مدینه باشون آورده بودن، 2,000 تا اهل مکه تبرع کردن که با پیغمبر بیان، چون پیغمبر گفتن هر کی اهل مکه میخواد با من جنگ بیاد بیاد. 2,000 تا تبرع کردن، یعنی مفتی گفتن ما میایم با پیغمبر. 12,000 جیش، جیش فاتح، خلاص شد موضوع. پیغمبر یه دونه برد پوشیده بودن، یه دونه یعنی لنگ برد، یه لنگم بسته بود، مشغول تقسیم غنائم شد. تقسیم غنائم 12,000 آدم بناس این غنیمت ها تقسیم بشه، هی جلو اومدن هی پیغمبر عقب رفت. تو صحرام بود، یه حلقه هم دور پیغمبر بود، این حلقه نمی گذاشت که مردم بچسبن به پیغمبر،
اما هی جلو میمدن ملت 12,000 هی پیغمبر عقب میرفتن زور میدادن یعنی به حلقه پیغمبر تا اینکه پیغمبر رسیدن به یه دونه درخت رسیدن عباشون از رو پشتشون افتاد پشت سرشون شانهشون به این درخته گرفت مجروح شد خون ازش جاری شد از هجوم اینا مسلمان یک شطور پلوی پیغمبر بود پیغمبر یه خورده از این چیزای شطوره گرفتن از پشمش کندن خودشون به دو انگشتش گفتن ایها الناس انی لا اطمع فی هذه الغنائم حتی به هذا القدر من حتی به این قدرم فمعت این غنائم ندارم غنائم همه مال شماست صبر کنید تا تقسیم کنن بین بعدم تمام غنائم تقسیم کرد صفوان ابن امیه اومده بود و ایستاده بود نگاه میکرد این آقایی که دیروز اونجوری بیرونش کردن و اهانتش کردن این اینقدر شخصیت پیدا کرد صفوان رو اسبش و ایستاده بود بهش نگاه میکرد پیغمبر پیاده بودن چون داشتن تقسیم میکنن یا روش و سرش حالا صفحان بود نمیدونه خوی ساده بود بلند بهش نگاه میکرد خیلی نگاه میکرد به این طرف به اون طرف این آدمی کیه اینقدر جمعیت چیه زیچتا عجیبی داره میبینه پیغمبر یه نگاهی بهش کردن گفتن بهش یا صفوان اتت معفیها کافر بود صفوان مسلمون نشده گفتن صفوان قمع داری در این شطرها چون شطر پیش عرب خیلی احترام بود لذا خدا تو قرآن گفته افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت یه وقت انشاءالله به مناسبت بشه صحبت حول شطر میشه و خدا چرا شطر را گفته به ذات پیغمبر بهش فرمودن اینکه اتت معفیها قمع داری در این شطرها یه سرش زیره توجهی پیغمبر کردن به مقسمشون اون آدمی که هی بهش میگفتن به این بده به این بده به این گفتن اعطیه عشره ده تا شطر رو بشه ده تا شطر چند میاد به امروز دونه ای شاید 10,000 تومن شطر رو بشه نمیده شاید 100,000 تومن ده تا شطر بشه اون شطر خیلی حیوان محترمی خوزن پیش عربا گفتن اعطیه عشره ده تا بشه خنده ای کرد و خوشحالی شد و بعد پیغمبر بهش گفتن و عشره ده تا دیگه از شطرهای غنیمت سوا کرد اون طرف که شطرهای اون پیغمبر بهش فرمودن و عشره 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 صد تا شطر ده تا ده تا شطر بهش دادن خجالت از پیغمبر این کشید و سرش زیرون زخ رفت گفت من تا اینجا وایسم پیغمبر میگه و عشره رفت و تقسیم غنائم خلاص شد و پیغمبر نشستن تو خیمه شون هیچم پیغمبر هیچ بر نداشتن خودشون هیچ بعد تو خیمه نشستن صفوان آمد به پیغمبر گفت ما هو شرائط الاسلام صفوان گفت ما هو شرائط الاسلام شرائط اسلام چیه پیغمبر گفتن شرطی نداره اسلام ان تشهد ان لا اله الا الله و ان تشهد انی رسول الله و ان لا تشرب الخمر و ان لا تزنی و ان لا تقطع الرحم این شرایط مشهور اسلام گفته امدو دیدن دست دراز کرد پیغمبر دست دراز کردن اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا رسول الله اسلامو برگشت مکه اشراف مکه بهش گفتن این که هل ثبوت الی محمد مسلمان شدی تو چه شخصیت با این شخصیتی گفت چی بهتون بگم این کیه اصلا من تمام شخصیات را دیدم این اصلا بشر نیست عفوه لا یشبه بشرا اخلاقه لا تشبه بشرا کرمه لا یشبه بشرا ما اریدو گفتم بهش چطور اسلام آوردی؟ گفت چی میگید شماها؟ من خیلی شخصیت دیدم این یه آدمیست که نه اخلاق شبه آدم هاست یه آدم خارقیه این نه عفو شبه آدم هاست دیدید عفوشو نه کرم شبه آدم هاست
دیدی بکرمش تو یه آدم خارقیه، چی میخوام من دیگه؟ یه رهبری اخلاقش بهتر از این، عقلش بهتر از این، کرمش بهتر از این پیدا میشه که من اسلام نیارم؟ این معنای مدیریت پیام یک کلمه. همینا از انصار اسلام شدن، پیغمبر بلا فاصله همینا رؤسای جیش کردن، با روم و فرس جنگ کردن، با همینا با همینا منافق دارن یا شبه نداره، اما همون منافق هم از پیغمبر باز دفاع، همون منافق هم از پیغمبر باز دفاع. اینجوری گرفتن پیغمبر دستگاه را از اون شهر کوچیک مدینه ده هزاری اسلام رسوندنش امروز تو تمام دنیا. تو اسلام رسوندن. شما توی کرملن هم که باشید لا اله الا الله میشنوید، تو رادیو میگیرید. تو کاخ سفید هم که باشید لا اله الا الله میشنوید. مالی کی لا اله الا الله؟ مسیحی ها که لا اله الا الله ندارن، میگن سه تا خدا. یهودی ها که میگن عزیر ابن الله، عزیر پسر خدا. بودایی ها که این حرف نمیزنن لا اله الا الله مال پیغمبر ماست. رسون درش حتی تا کاخ سفید. فقط ما مسلمان ها بعدش بیارزگی کردیم، پشت سر پیغمبر نگرفتیم. ما اول آخر یه وقتی هم که مسلمان های پیدا بشن پشت سر پیغمبر بگیرن، باور کنید همین کارتر و برجنس ابو سفیان و صفوان هست. همین همون هست، این همون هست، لباساشون عوض شد. باید یه چیزی که ما امروز از پیغمبر یاد بگیریم حسن اداره. عرض کردم شما لازم نیست پیغمبر باشه. جناب عالی بنده توی دونه ده باید اداره خوب بکنیم، با دشمنمون، با دوستمون، با جوانمون، با پیرمون، با زنمون، با مردمون درست رفتار بکنیم. چشم پوشی بکنیم. عفو یعنی چی؟ اغماق یعنی چی؟ ماها فعلا یعنی این آقایون مربوطن به 35-36 میلیون آدم. این آقایون که اینجا میشه این 35-36 میلیون هم همه این قصه های پیغمبر بالای منبرها شنیدن. این قصه ها خاص من که نیست، همه شون دلشون بخواد اسلام اینجوری بگیر، اسلام رعوف، اسلام رحیم، اسلام عفو، اسلام مدیر، اسلام خادم. اسلام یعنی خادم، انسان باید خدمتگذار مردم باشه. اسلام خادم، اسلام اینجوری مردم از ما میخواد. اسلام متکبر و این آغاز و بیاید دست من ببوسی تو هرچی من گفتم صحیح هست و این غلط کرده و اون گروه نامربوط، اون گروه نامربوط، اون گروه. آقا گروه رو بدزدید، بدزدید. اصلاح امروز تو علم الاجتماع اینا میگن دزدیدن سیاسی. بدزدید رئیس گروه رو، کاری نداریم. یه خورده به الانسان و عبید الاحسان، انسان نوکر احسان. حضرت امیرم تو نهج البلاغه گفتن احسن الى من شئت تکن امیره. یه هر کی میخوای احسان بکن تو آغاش. همون قدری که دست من برمیاد، مدیر یه مدرسه هستم، یه دونه دانشگاه هستم، شاگرد هستم، هر چی به مردم خوبی بکنیم. تا اینجوری اسلامی که مردم شنیدن از ماها ببینن. یا ایها النبی انا ارسلناک شاهدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی الله باذنه و سراجا منیرا و صلی الله علیه.